این فیلم داستان چند تا فیلم کوتاه که به هم دیگه چسبوندنشون، یعنی 10 تا فیلم کوتاه رو به هم دیگه چسبوندن، هر کدوم هم داستانش با بقیه داستانا فرق میکنه. داستان اول اسمش تونل هستش. این داستان با یه مرد مشکوک به اسم شیدی شروع میشه که توی ماشینش نشسته و یه پلیس میاد سراغش. پلیس ازش گواهینامه میخواد و دستش رو میذاره روی شیشه ماشینش. یکم هم درباره گم شدن حیونا توی مدت حرف میزنه و میگه خیلی از حیونا گم شدن و مشخصه که این شیدی خیلی استرس داره. ولی پلیس آخر شیدی رو ول میکنه تا از اونجا بره. شیدی راه میفته و به دوستش میگه که یه گوزن رو زیر گرفته. واسه همینم جلوی پلیس خیلی استرس داشته. و همینجوری که داره رانندگی میکنه، ناگهان جلوش یه گوزن میبینه و ترمز میزنه. بعدش شروع میکنه به توهم زدن و جای چند تا دست رو روی شیشه های ماشینش میبینه. پس پیاده میشه و صندوق عقبش رو باز میکنه و معلوم میشه که توی کیفش جنازه یه دختر هستش، نه گوزن، و میبینه که یه تیکه از موهای دختره از کیفه زده بیرون و اونا رو میبره. بعدش هم دوباره راه میفته ولی توهماش بیشتر میشن و خیلی میترسه. به خاطر همین توهماتش توی تونل وای میسه و شروع میکنه به زدن جنازه. ولی وقتی که کیف رو باز میکنه میبینه که جنازه غیبش زده. ناگهان یه صدایی از اون اطراف میشنوه و وقتی که نگاه میکنه میبینه که جنازه از توی اتاق بیرون میاد. پس خیلی ترسیده از اونجا فرار میکنه. ولی دختره که زنده شده دنبالش میاد. اونم میره توی ماشینش میشینه، اما وقتی که به عقب نگاه میکنه میبینه که دختره عقب ماشین نشسته. دخترم که از دستش عصبانی هستش با چکش خورد و خاک شیرش میکنه که تبدیل به کله قند بشه. داستان دوم اسمش زن قرمز پوش هستش. داستان دوم توی مراسم ختم شروع میشه که یه دختر قلدر درباره مرگ یه دختر خجالتی که خودکشی کرده حرف میزنه. معلوم میشه که این یارو دختر قلدر قبلا این دختر خجالتیه رو اذیتش میکرده. توی پارکینگ دختر قلدره یه زن مرموز با لباس قرمز میبینه و بعد جوری میترسه. پس میره سراغ همسایه جدیدش و درباره اون زن قرمز میپرسه. ولی همسایه‌اش میگه برو پی کارت، انقدر اذیت نکن، من چیزی نمیشناسم. توی راهرو هستش که یهو زن قرمز پوشه ناگهان ظاهر میشه. دختر قلدره از ترس میره توی خونه‌اش. از چشمه در که نگاه میکنه زن قرمز پوشه میپره روش. خوشبختانه بعدا معلوم میشه که همه اینا خواب بوده و رئیسش بهش زنگ میزنه که بعد بیای سر کار که خیلی دیر کردی خانم. دختر قلدرم قبل از رفتنش دفترچه خاطراتش رو در میاره و فکر میکنه که شاید اون زن قرمز پوشه یکی از قربانیای زورگویی قبلیش بوده که الان اومده سراغه. ولی توی راه کارش زمانی که توی پارکینگ هستش دوباره زن قرمز پوشه رو میبینه و میخواد که باهاش حرف بزنه. ولی زن قرمز پوشه ناگهان ناپدید میشه و این دختره رو خیلی میترسونه. بعد از اون توی آسانسور هر طبقه‌ای که میره زن قرمز پوشه ناگهان جلوش پدیدار میشه. اون که اینو میبینه خیلی میترسه و شروع میکنه به فرار کردن. بعد از کلی تعقیب و گریز ناگهان زن قرمز پوشه ناپدید میشه. دختر قلدرم سری میره پایین و از ساختمون میزنه بیرون. پیش خودش فکر میکنه که زن قرمز پوشه بیخیالش شده و دیگه یه نفس راحتی میکشه. اما ناگهان زن قرمز پوشه میگیردش و از دیوار آویزونش میکنه. مشخص میشه که این همون دختریه که اذیتش کرده بود، الانم خودکشی کرده و اومده که ازش انتقام بگیره. و اون دختر قلدره رو پرت میکنه پایین و کارش رو تموم میکنه. داستان سوم اسمش کرم دندونه. داستان سوم راجع به دندون پزشکی هستش که شروع میکنه دندون این مریض رو چک کردن. یهو بهش میگن که یه مریض دیگه هستش که خیلی درد داره و بیا ببین چه مرگشه. ولی دندون پزشکی که میره چکش میکنه میبینه که یارو هیچ مشکلی نداره و بهش یه سری استامینوفن میده، میگه برو خونه و فردا بیا دوباره. اما زمانی که دکتره میخواد بره خونه توی سینک دستشویش اونجایی که مریض توف کرده یه سری کرم پیدا میکنه و پیش خودش فکر میکنه که شاید علت اینکه اون مریض درد داشتش همین کرما باشن. و عکسای رادیولوژی رو که نگاه میکنه میبینه که بله یه سری کرم زیر دندون این یارو هستش. پس میره پیش یه دکتر با تجربه تر، اونم شوکه میشه که تو این کشور با این آب سالم چطوری هستش که انگل رفته زیر دندون این مرده. بعد از اون دندون پزشک شروع میکنه درباره انگل‌ها تحقیق کردن و به داستان کرم دندون میرسه. اون میخونه که این کرما میتونن که آدما رو تسخیر کنن و بعد جوری میترسه. ولی توی همون لحظه یهو منشیش زنگ میزنه که همون مریضه اومده واسه عمل. دندون پزشک با استرس میره محل کارش، دستاش هم بد جوری میلرزه و تصمیم داره که نره داخل مطب. ولی پرستاره بهش میگه اینقدر ترسو نباش و برو سراغ کارت. اونم میره تو اتاق و با دستای لرزون شروع میکنه به عمل جراحی کردن. اون چند تا از انگلا رو در میاره ولی ناگهان مریض شروع میکنه به لرزیدن و انگاری که تسخیر شده. یا مریضش زامبی میشه یا چی میشه، تسخیر میشه، نمیدونم، به هر حال یه چیزیش میشه و به دندون پزشک حمله میکنه و پوستش رو میکنه. دندون پزشک بنده خدا هم میفته روی زمین. توی همون لحظه زامبی به منشی هم حمله میکنه. دندون پزشک از دستشون فرار میکنه ولی میترسه که خودش آلوده شده باشه و یه دردی هم توی لثه‌اش احساس میکنه. واسه همین تصمیم میگیره که لثه خودش رو پاره کنه. اون توی همون لحظه میبینه که منشیش هم زامبی شده. اون که میخواد خودش رو جراحی کنه هیچ فایده نداره و دیگه دیر شده و کرم دندون الان کنترل اون رو هم به دست گرفته. اونم شروع میکنه به لرزیدن و تبدیل به یه زامبی میشه. البته زامبی که دندون پزشک میتونه که دندونا رو درست کنه.
داستان چهارم اسمش احضار مردگان یا نکرومنسی هستش. داستان با دختری به اسم لیزا شروع میشه که داره ناخنهای دوستش سارا رو میگیره. وقتی که کارشون تموم میشه، لیزا به سارا میگه که به زخم روی دستش خیلی حسودی میکنه، چون که شبیه تتوی قلب میمونه. دو تایی با هم دیگه شوخی میکنن و حتی انگار یه بوسی هم بینشون رد و بدل میشه. ما میبینیم که یهو لیزا از مدرسه غیبش زده و جواب پیامهای سارا رو هم نمیده و مشخص میشه که لیزا خودکشی کرده. در این بین سارا یادش میاد که با لیزا یه قول خونی داده بودن که اگه که یکیشون اول بمیره، اون یکی باید برش گردونه به زندگی. پس سارا میره پیش معلمش و معلمش شک میکنه که این دو تا دختر قبلنیش با هم دیگه دوست بودن و یه جورایی رابطه شطرنج بازی با هم دیگه داشتن. برای این حرفاش سارا رو عصبانی میکنه و از اونجا ول میکنه و میره. شبش سارا میره سراغ کمدش و یه جعبه قلبی در میاره که پر از عکسای خودش و اون یارو دختره است. احساساتی میشه و خاطراتشون رو مرور میکنه. بعدش هم دفتر خاطراتش رو باز میکنه و قولشون رو میخونه که باید با جادو لیزا رو زنده کنه. پس اون یه عروسک دو سر در میاره و یه مراسم موشک بازی چیزی اجرا میکنه و بعدش هم دست خودش رو زخمی میکنه و یادش میاد که یه بار سر همین موضوع به لیزا گیر داده بود که جلوی بقیه انگشتش رو میمکیده. بعد از اجرا کردن این مراسم و زخمی کردن انگشتش و یه کمی هم قایم موشک بازی کردن، چراغا شروع میکنن به چشمک زدن و لیزا ناگهان ظاهر میشه. سارا که اینو میبینه میترسه و میره سمتش، ولی یهو لیزا غیب میشه. بعد از اون سارا دوباره دفترش رو میخونه و میبینه که یه صفحه از این دفتر کنده شده که توی اون صفحه نوشته که لیزا باید گوشت سارا رو بخوره تا بتونه که کاملا زنده بشه. ناگهان لیزا ظاهر میشه و تبدیل به یه هیولا شده و اون سارا رو میخوره. حتی از خوردن جای بوگندوش هم صرف نظر نمیکنه. حالا روح هر دوشون توی یه بدن جمع شدن و لیزا به دستش نگاه میکنه و معلوم میشه که اون از اول نقشه داشته که خودکشی کنه تا بتونه که زخم سارا رو که شبیه به قلب هستش رو مال خودش کنه، چون که همیشه حسودیش میشده. اون توی آینه با سارا حرف میزنه و مشخص میشه که الان روحش توی بدنش هستش و دوتاشون یکی شدن. داستان پنجم اسمش دیواره. این داستان با یه پسر به اسم جک شروع میشه که تازه اسباب کشی کرده به خونه جدیدش. اون یه صدای آه و ناله از دیوار میشنوه و فکر میکنه که اون طرفیا دارن یه سری کارهای شطرنج بازونه میکنن و یه چند باری به دیوار میکوبه تا اینا شطرنج بازی رو قطع کنن. فردایشون توی آسانسور با یه دختر آشنا میشه که همسایه جدیدشه. جک میخواد درباره صداهای دیشب بپرسه، ولی به خاطر اینکه نمیخواد دخالت کنه منصرف میشه و از دختر چیزی نمیپرسه. دخترم که داره از آسانسور میره، دستمالش به زمین میفته و جک هم تصمیم داره که این دستمالو بهش برگردونه. شب که میشه دوباره صداها شروع میکنن، جک رو اذیت میکنن. پس اون شروع میکنه به زدن به دیوار تا یه جورایی بخواد ارتباط بگیره با اون کسی که اون طرف هستش و فکر میکنه که دختری که اون طرف دیوار هستش داره باش ارتباط برقرار میکنه. جک ازش میخواد که با هم دیگه قرار بذارن که با هم دیگه برن بیرون و دخترم انگاری که با ضربه به دیوار بهش میگه که باشه من باهات میام. فرداش میشه و اون دختره رو توی آسانسور میبینه و با ضربه به دیوار میخواد به دختره یادآوری کنه که دیشب بحثمون داغ بودش، ولی دختره بهش محل نمیذاره و بعد از اون حتی سر قرارم دختره نمیادش و جک هم برمیگرده به خونه. اون دوباره شروع میکنه با دیوار حرف زدن ولی جواب این بار نمیگیره. پس میره به خونه دختره تا دستمالش رو بهش برگردونه. در خونه دختره باز میشه و میره تو ولی کسی رو نمیبینه و اونجا اون فقط یه محفظه مخفی و یه روزنامه درباره یه زوج گم شده پیدا میکنه. اون که نمیخواد بیشتر اونجا بمونه، خیلی سریع برمیگرده به خونه خودش، ولی این بار تصمیم میگیره که دیوار رو بکنه. وقتی که دیوار رو میکنه دو تا جنازه پیدا میکنه که با چسب پیچیده شدن. مردی که میخواد ببینه که مردن یا نه، آخه مردی که معلومه مردن دیگه، که توی همون لحظه یکیشون انگشتش تکون میخوره. جک بعد جوری میترسه و میخواد فرار کنه، ولی خونه ناگهان خراب میشه و این نیروی مرموز اون رو هم خفش میکنه. حالا این بنده خدا چیکار کرد که مستحق همچین چیزی بود خدا میدونه و کارگردان. داستان ششم اسمش کمد هستش. این داستان با یه دختر بی پول شروع میشه که توی اپ به دنبال خرید دنبال کمد هستش و یه کمد رایگان هم پیدا میکنه و با فروشنده قرار میذاره تا اون رو ببینه. شب میره خونه فروشنده و طرفم دعوتش میکنه داخل. فروشنده بهش میگه که این کمد خیلی گنده هستش و توی خونه من جا نمیشه، واسه همین مجانی بهت میدم ببری. ولی دختره وقتی که داره کمد رو نگاه میکنه خیلی سوسکی متوجه میشه که این یارو مشخصه داره بدجوری به باسن نگاه میکنه و خیلی سریع بهش میگه که کمد رو برام فردا بفرسته و از اونجا هم میره. فرداش صاحب خونه براش کمد رو میفرسته، ولی دوستش بهش میگه که این یارو فروشنده خیلی عجیب به نظر میرسه. دختره به حرف دوستش اهمیت نمیده و کمد رو توی خونش میذاره، ولی بعد از اینکه وسایلش رو میچینه میبینه که کمد به درستی بسته نمیشه، اما بیخیالش میشه و میره میگیره میخوابه. توی خواب یه سری دستای روحی میان و تا جایی که میتونن میان و دختره رو میمالن.
دختره از خواب بیدار میشه و میبینه که خوشبختانه فقط یه خواب بوده، ولی بعد از خواب میبینه که در کمدش باز شده و اون رو میبنددش. پس میره و این رو به دوستش در میون میذاره. دوستش هم بهش یه کیسه لوبیای قرمز میده تا بذاره روی کمد تا اینجوری بدشانسی رو ازش دور کنه، ولی مشخصه که جواب نمیده و سر شب روح پتو رو از روی دختره میکشه. دختره که بیدار میشه اتاق رو به درستی میگرده و چیزی پیدا نمیکنه. پس میره سراغ کمد و توی کمد یه در مخفی پیدا میکنه. مشخص میشه که فروشنده خودش رو توی کمد جا زده بوده و در اصل همون روحه بوده که میومده دختره رو میمالونده. فروشنده میخواد به دختره حمله کنه، ولی دختره چند بار میزندش و میره توی دستشویی قایم میشه. فروشنده میفته دنبالش و میخواد که از پشت در بهش چاقو بزنه. دختره تو این زمان به پلیس سعی میزنه، ولی بعد از چند لحظه میبینه که همه جا ساکت شده. اون پیش خودش فکر میکنه که شاید فروشنده مرده و از اونجا میره بیرون و میره روی تخت میشینه و یه نفس راحتی میکشه. ولی توی همون لحظه ناگهان فروشنده از زیر تخت پاشو میکشه و میکشدش داخل و اینطوری این داستان هم تموم میشه. داستان هفتم اسمش عروسی با روح هستش. داستان با یه پسر خوشتیپی به اسم جک شروع میشه که میره به یه مصاحبه کاری که تو این شرکت دوستش هم کار میکنه. اون به راحتی تو این شرکت استخدام میشه و به دوستش خبر میده که کارو گرفتن. ولی دوستش بهش میگه که بعد از مرگ تصادفی دختر رئیس اون یه شمن رو توی شرکت آورده و بعد خیلی مواظب باشی. ولی جک حرف دوستش رو جدی نمیگیره و بعد از اون میره خونه و یه دوش میگیره که زیر دوش که هستش ناگهان روی دختر ظاهر میشه و عضلات خیاریش رو دست میزنه و خیلی زودم غیب میشه. حالا دختر خوشش اومده یا نه بعداً میفهمیم. جک اون شب میخوابه و وقتی که خوابه ما میبینیم که روح دختره داره نگاهش میکنه. فرداییش جک کارو شروع میکنه که ناگهان دستش رو میبره. رئیسش که این رو میبینه میاد و دستش رو با یه پارچه تمیز میکنه و بعدش هم بهش میگه که برو بخش بایگانی بعد اونجا کار کنی. توی بخش بایگانی جک پرونده خودش رو پیدا میکنه و میفهمه یه چیزایی توی پروندهش مشکوکه. این وسط هم رئیسش سر میرسه و پرونده رو خیلی سریع ازش میگیره و میگه برو به کارت برس، این قدم سرک نکش. بعدن رئیسش وقتی که به دفترش میره با تیمش راجع به این صحبت میکنه که بعد جک رو برای ملاقات با یه نفری آماده کنن که این صحبت ها رو دوست جک هم میشنوه. پس اون خیلی سریع به جک زنگ میزنه و میگه که بعد خیلی مواظب این رئیسه باشی، به نظرم این نقشه شومی برات کشیده ها. ولی جک اهمیت نمیده و میگه خیالاتی شدی عمو. ولی همون شب وقتی که جک میخوابه ناگهان متوجه میشه که بالا سرش دارن یه مراسم جادویی برگزار میکنن و اونم انگاری که فلج شده نمیتونه تکون بخوره. بعدم مشخص میشه که روح دختر رئیس میخواد که با جک ازدواج کنه و جک بنده خدا به عنوان داماد انتخاب شده چون که دختره زیر دوش معلوم بود از خیارش خوشش اومده بود. داستان هشتم اسمش دختر توی آینه است. این داستان با یه اینفلوئنسر زیبا شروع میشه که توی کار فروش خیلی افتضاح هستش. اعصابش هم سر این کلا خیلی خورده و کلا هم به مشتریاش هم اهمیت نمیده و خیلی هم آدم بددهنی و با اکانتای فیک به بقیه دخترها فوش میده و اذیتشون میکنه. ولی یه روز این دختره وقتی که توی آسانسور تنها میشه یهو تصویر خودش رو توی آینه میبینه که شبیه به شیطان شده و بنده خدا رایگان اپیلاسیون میشه. پس اون سری میره خونه‌شو برای اینکه ذهن خودش رو از چیزی که دیده یا تصور کرده دور کنه یه عکس دیگه از خودش میگیره و توی اینستا آپلود میکنه. ولی عکس هیچ لایکی نمیگیره و این خیلی عصبانیش میکنه. پس تصمیم میگیره که یه عکس سلفی دیگه بگیره، شاید این بار لایک خورد. اما این بار ناگهان یه دست از توی موبایلش در میاد و صورتش رو له میکنه و دختره میمیره. داستان نهم اسمش مانکن هستش. داستان نهم داستان یه پسر هستش به اسم جک که ما اگه دقت کردین همه اسمشون جک هستش برامون. جک شروع میکنه توی انبار مانکن ها کار کردن و وسط کار کردنش هستش که رئیسش میخواد بترسوندش یا چی میاد براش درباره یه افسانه ترسناک در مورد مانکن ها حرف میزنه. ولی جک دلش نمیخواد که همچین داستانه ترسناکی رو بشنوه. این وسط ناگهان جک متوجه یه مانکن با ژست عجیب و غریب میشه و بدجوری میترسه. ولی رئیسش بهش میگه اینقدر ترسو نباش بابا، این یه مانکن معمولیه. ولی جک اصلا یادش نمیاد که همچین مانکنی اونجا بوده باشه. و زمانی که جک از اونجا میره مانکن سرشو میچرخونه و نگاهش میکنه. بعد از اون جک توی راه خونه است که این مرد مرموزی رو میبینه که داره با این مانکن صحبت میکنه و خیلی تعجب میکنه و بدجوری میترسه. بعد صحنه رو به سرعت ترک میکنه. بعد از اون وقتی که میرسه خونه درباره افسانه مانکنا تحقیق میکنه و میفهمه که نباید هیچ وقت به این مانکنای نفرین شده نگاه کرد. روز بعد فرا میرسه و اون با رئیسش این بار درباره افسانه مانکن حرف میزنه. بعدش هم میرن انبار که ناگهان دوباره همون مانکن عجیب روبروش ظاهر میشه و بدجوری میترسن و فرار میکنن. این بار دوباره وقتی که جک داره
میره خونه، با اون مانکن عجیب برخورد میکنه، ولی این بار تصادفی به چشماش نگاه میکنه. اون خیلی سریع فرار میکنه توی تونل و بعد از یه تعقیب و گریز ناگهان با کلی مانکن دیگه روبرو میشه. مانکن نفرین شده میاد سراغش و جک هم به صورت غریزی هولش میده و فکر میکنه که مانکن رو کشته، ولی ناگهان میفهمه که بدن خودش هم داره کم کم تبدیل به مانکن میشه. توی همون لحظه مرد مرموز میاد اونجا و میگه که از اسباب بازی جدیدم خیلی خوشم میاد. آخرین داستانم اسمش بازی فرار هستش. آخرین داستان با یه گروه دوستای اینفلوئنسر شروع میشه که بهترین ها هستن توی رشته فرار از اتاقای فرار و تا حالا هر اتاق فراری بوده تونستن که ازش فرار کنن. اون روز یه اسپانسر جدید گیر میارن که بهشون میگه که اگه که از یه اتاق فرار که 1000 تو هستش بتونید فرار کنید $10,000 بهتون جایزه میدم، برید صفاسیتی واسه خودتون. اونا هم قبول میکنن، میرن سراغ چالش. پس اونا وارد 1000 تو شبیه به کتابخونه میشن، دارن قدم میزنن که ناگهان یه جنازه جلوشون میفته پایین. اونا فکر میکنن که لابد جنازه کیکه و بی خیالش میشن و ادامه میدن، اما وقتی که اونا از اونجا میرن جنازه ناگهان زنده میشه و چشماش رو باز میکنه. بعد از اون گروه برای پیدا کردن سرنخهای بیشتر از هم دیگه جدا میشن که این وسط یکی از برابکس آسیب میبینه، ولی به خاطر جایزه هم که شده میگن که تحمل کن و ادامه میدن. اونا بالاخره موفق میشن که یه کلید برای فرار پیدا کنن. میرسن به اتاق بعدی که یه گالری هنریه. اونجا یه دکمه میبینن و فشارش میدن که این باعث میشه که قفس بیفته و 2 تاشون رو زندانی کنن، ولی خوشبختانه نفر آخریشون با حل معمای اون اتاق یه کلید دیگه به دست میاره، ولی این کلیدم میبردش به اتاق دیگه. تو این یکی اتاق اون میبینه که دوستاش که توی قفس گیر افتاده بودن و باخته بودن، از بازی حذف شده بودن، تبدیل به زامبی شدن. اونا هم میریزن سر یارو و بنده خودم زیر فشار زامبی ها له میشه و فیلم هم همینجا تموم میشه. و توی آخر فیلم میگه که تیمشون توی فرار از این اتاق فرار شکست خوردن. خب امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، یه کامنت هم برای حمایت بذارین. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی خداحافظتون باشه.